دومین مرحله طرح ساماندهی و بازگشت اتباع غیرمجاز در استان تهران آغاز شد و گزارش منابع رسمی در ایران دومین مرحله طرح ساماندهی و بازگشت اتباع غیرمجاز در استان تهران به اجرا گذاشته شد. این تصمیم در نشست کمیسیون ساماندهی اتباع و مهاجرین خارجی بر ریاست سید کمال سادات معاون استاندار تهران و با حضور نمایندگان دستگاه‌های مختلف مطرح گردید. در این نشست دبیر کمیسیون گزارشی از نتایج مرحله نخست ارائه کرد و بر تداوم همکاری‌های نهادهای مسئول برای اجرای مرحله دوم تاکید شد. مقامات ایرانی هدف این طرح را بازگرداندن اتباع فاقد مدرک و در این حال ساماندهی وضعیت مهاجران دارای اقامت قانونی عنوان کردند. به گفته مسئولان این اقدام با هدف ایجاد نظم در امور اقامتی و جلوگیری از بکارگیری اتباع فاقد مدرک در حوزه‌های کاری و سکونتی صورت می‌گیرد. مقامات همچنین بر اطلاع رسانی عمومی و همراهی شهروندان ایرانی در این روند تاکید کردند.